پویا جان سلام. سلام، احوال چطور؟ مخلصم. ما من صدای شما لایف رو هستم. ما صدای شما رو داریم. یه چک بکنیم با اتاق فرمان ببینیم الان لایف هستی یا نه. آره پویا بسیار جان عالی. لایوی. من یه در واقع اجمالی گفتم که امسال خیلی خوشحال شدیم که حمایت شما رو داشتیم، همراهمون بودی. فرصت خیلی متشکرم. کوتاهی داریم برای اینکه پلیپاد رو معرفی بکنی. البته معرفی حضور بچه ها هستش، یه مقدار راجع به سرویساتون، کارهایی که دارین میکنید و چشم اندازی که دارید توضیح بده که بیشتر هم آشنا بشیم. خیلی ممنونم. یه خسته نباشید میگم به همه بچه های لول آپ، بچه های فن افزار، منتورهایی که تو این رویداد حضور داشتن و داورا. واقعا همگی زحمت کشیدن و میخوام بگم خیلی رویداد عالی بودش. من انتظار نداشتم که با این همه بازی نایس روبرو بشم، یعنی خیلی بازی ها همه خلاقانه بودش و واقعا نشون میده که ما یک افق روشنی تو صنعت گیم انشالله خواهیم داشت. من پویا ایماندارم، مدیر پروژه پلی پاد. یه پرانتز کوچولو باز کنم، پلی پاد شرکت نیست. پلی پاد روی بستر پاد پیاده سازی شده با حمایت بانک پاسارگاد و توسط شرکت فنا پیاده سازی شده و خود من هم مدیر پروژه هستم. تخصصم جی پی یو پروگرامینگه و خب روی این زمینه کتابم تالیف کردم و تخصص اصلیم جی پی یو پروگرامینگ هستش. خب اینکه پلی پاد چیه؟ اول باید بگیم پاد چیه. پاد یک پلتفرمی هستش که توی یه جمله میشه خلاصش کرد: اکوسیستم دیجیتال زندگی و اکوسیستم زندگی دیجیتال. ما توسط پاد تونستیم پروژه بزرگ پلی پاد رو لانچ بکنیم و در واقع فکر میکنم 30 آذر سال 97 بودش که ما پروژه پلی پاد رو لانچ کردیم. خب اول یه مقدار توضیح دارم راجع به اینکه چیکار کردیم. سخت بود به خاطر اینکه پروژه نظیر گوگل استادیا هنوز نیومده بود و خب شاید خیلی از بچهای گیمر اسم پروژه نظیر انویدیا شیلد یا جی فورس ناو شنیده باشن یا پلی استیشن ناو. اما خب گوگل استادیا وقتی اعلام کرد که تقریبا 3 ماه آینده میخواد لانچ نهاییشو بکنه و یه پروموتی انجام داد راجع به پروژهش، به نوعی مفهوم کلاود گیمینگ رو خیلی راحت به جامعه بازیساز و بازیباز اعلام کرد و شناسوند و ما باید بگیم که خب پلی پاد در واقع یک پلتفرم کلاود گیمینگ هستش که ما اونو پیاده سازی کردیم. ما تو پلی پاد در واقع به این سمت رفتیم که سخت افزار رو از کاربری که داره بازی میکنه حذف بکنیم. یعنی اگر شما میخواین یک بازی مثلا مثل پس روی سیستمی بازی کنید یا مثلا مثال میذاریم کاپد، اگه بخوای بازی بکنید رو پی سی یا کنسول بازی بکنید و عملا این بازی ها برای اندروید یا iOS نوشته نشده. اما ما اومدیم سیستمی رو پیاده سازی کردیم که عملا نیاز کاربر برای بازی کردن فقط اینترنت باشه. یعنی همه بازی ها سمت سرورها روی جی پی فارم مدل رندر میشه و کاربر برای اینکه یک بازی رو بازی بکنه، یک بازی گرافیکی بالا رو، دیگه نیازی به خرید کامپیوتر گران قیمت نداره، نیازی به خرید کنسول گران قیمت نداره و فقط نیاز داره یک سیستم، یک اینترنت استیبل داشته باشه که خب توی ایران پیاده سازی یک اینترنت استیبل واقعا یه مقدار سخته. خب ما سعی کردیم با ISP ها و اینترنت پرووایدر های مختلف تفاهمایی بکنیم که پلی پاد یک ارتباط لوکال داخلی بشه و خب روی این زمینه یک مقدار پیش رفتیم، به تفاهمایی هم رسیدیم و انتظار داریم که طی چند ماه آینده پلی پاد با پینگ خیلی پایین، با اینترنت بالا، الان قابلیتایی هم که داره، هم سیستم لایو داره، هم سیستم ریال تایم استریمینگ داره، یعنی شما میتونید بازی کنید، و هم استیکی داره که شما میتونید لیگ پیاده سازی بکنید یا مچ میکینگ رو استفاده بکنید و امثال هم. اما ما تو پلی پاد تقریبا 4 تا تارگت رو در نظر گرفتیم. تارگت اول بازی سازان هستن، یعنی افرادی که دارن بازی میسازن و خب ما اینجا دغدغه کرک شدن بازیشون رو واسهشون به نوعی حل کردیم. عملا بازی ها سمت سرور فقط قرار میگیره و استریم میشه به صورت ریال تایم برای بازی ساز، برای کسی که داره بازی میکنه
و خب این سمت ما دغدغه‌ای نداریم، محدودیتی نداریم، دیگه نباید نگران این باشین که بازیتون کرک بشه یا چیت بزنن روش یا هر چیز دیگه ای. و اینکه خب به نوعی شما یک بار بازیتون رو ایمپلیمنت میکنید اما روی پلتفرم‌های مختلف، نظیر iOS، نظیر اندروید، نظیر حتی براوزر مثلا کامپیوترتون هم اجرا میشه. و خب اینو باید در نظر داشته باشید که مثلا بازی مثل کاپد عملا هیچ وقت برای براوزر نوشته نشده، ولی شما راحت تو پلی پاد میتونید بازی رو روی براوزرتون یا هر چیزی که به اینترنت دسترسی داشته باشه اجراش بکنید، حتی رو تیویتون. تارگت دوم اون گیمرها هستن که خب اینجا به نوعی تمام دغدغه‌شون میشه خرید شارژ اینترنت ماهیانه، که خب ما داریم این شارژ هم حذف میکنیم. یعنی اگر پلی پاد روی آی اس پی مختلف بیاد، عملاً بازی کردن رو پلی پاد رایگان میشه برای شما و نیازی به هزینه اینترنت هم نخواهید داشت، چون یه ارتباط داخلیه. و خب اینجا استریمرها هم میتونن بازیاشون رو بازی کنن و تو پخش زنده ما بازیاشون استریم بشه، چون این قابلیتی هستش که الان وجود داره. و در نهایت یک بخشی در نظر گرفتیم برای افرادی که دوستان لیگ برگزار بکنن. یعنی فرض کنیم مثلا افراد هستن که جام مثلا میخوان جام برگزار بکنن، یک هولدینگی هستن یا یک فرق نمیکنه، هر کسی حتی یک شخص عادی میتونه رو پلی پاد بیاد با روی بازی هایی که وجود داره لیگ برگزار بکنه و به نوعی درآمدزایی بکنه. حتی خود بازی سازان هم میتونن روی سیستم هایی که بازی هایی که آوردن لیگ برگزار بکنن. ما انتظار داریم علاوه بر این که خب الان اکثر بازی‌هایی که ما گذاشتیم بازی‌های نوستالژی هستش، بازی‌های قدیمی هستش که شما میتونید از آدرس playpod.land این بازی‌ها رو تست بکنید. اما واقعا این انتظار داریم که یک بازاری ایجاد بکنیم برای جامعه بازیساز که بتونن راحت بازیاشون رو پابلیش کنن و مدل درآمدزایی رو به نوعی تغییر بدیم. مدل درآمدزایی رو از ترافیک اینترنت به وجود بیاریم برای جامعه بازیساز. و فکر میکنم اگه بخواین اطلاعات بیشتری راجع به اینکه ما چجوری اینجا داریم برای بازیساز درآمدزایی بکنیم، فکر میکنم خیلی خلاصه بتونم بهتون بگم که مدل اولش اینه که شما بازی رو میارید و سیستم لیگ ما وصل میکنید و ما جوایز لیگمون رو به شما میدیم، یعنی تعیین میکنیم بر اساس بودجه که تعریف کردیم، یه سری جوایزی برای لیگتون در نظر میگیریم و از تراکنش کیف پول پاد یک کامیشنی رو برمیداریم که این کامیشن عدد بزرگی هم نیستش. خب لیگ برگزار میشه، شرکت کنندگان میان و شما به نوعی بازیتون رو حتی اگر یک بازی کژوال معمولی هم باشه میتونید تبدیل بکنید به بازی لیگی، فقط نیاز داره دیگران بیان اسکور شما رو بیت بکنن. این هم از دید ما یه لیگ حساب میشه. یا اینکه بگین جایزه هم خودتون میخوایم بدین، که اینجا ما سعی میکنیم اون کامیشنی که روی کیف پول پاد شما باشه، یعنی از هر تراکنش مالی که اینجا داره یک عددی کم میشه برای سیستم پاد، ما این عدد رو حداقل برسونیم و یه چیز کاملا ناچیزی باشه تا شما بتونید با بزرگ شدن بیزینس پلی پاد بتونید گیم خودتون رو به دیگران نشون بدید و پیاده سازی بکنید و عملا یک پلتفرمی هستش برای تمامی بازیسازان. ما دوست داریم شما خودتون بیزینستون رو توی این پلتفرم ببرین جلو. ما پلی پاد رو از سرویس و از پلتفرم دیدیم. من تشکر میکنم باز از بچه‌های خوب فن افزار و امیدوارم که این کار خوبی که دارید انجام میدید همچنان سالهای متوالی پیش بره و ما بتونیم یک به قول آقای امیرحسین فصیحی کاری رو برای این بازار، برای این جامعه گیم انجام بدیم، یک کار نایس رو انجام بدیم که انشالله در آینده ازمون به خوبی یاد بشه. صدای من که قطع نشد؟ نه عالی بود، من که صدات رو کامل داشتم. خب خیلی ممنون پویا جان، خیلی متشکر از اینکه کنار در واقع رویداد بودید و از اینکه دعوت ما رو پذیرفتی و توی جلسه داوری هم شرکت کردی. خواهش میکنم. اگر که صحبت پایانی هست بگو و اگر نه که به خدای بزرگ میسپاریم تو، میریم یواش یواش. میکنم همه منتظرن که جوایز رو ببینن که به چه شکل و برنده ها کدوم تیم‌ها هستن. واقعا داوری سخت بود و امیدوارم که همه راضی باشن، بچه‌هایی که شرکت کرده باشن. خیلی همه که نمیشه راضی باشن احتمالاً
احتمالا یک دونه تیم راضیه و 2 تا تیم نسبتاً ناراضی و بقیه هم کاملا ناراضی. این احتمال رضایت دوستانه. ولی آره از شوخی گذشته بازی‌ها نزدیک به هم بود واقعا و خب هم میتونستن ببینن دیگه. بعضی از بازی‌ها واقعا حداقل توی رده‌های سوم و شاید دوم میتونستن چند تا از بازی باشن. بله. خیلی ممنون که اومدی. من خداحافظی میکنم و قربان تو. خداحافظ. فکر کنم باید ببندی اون دکمه لیو رو حتما بزنین که فضا برای دوستان دیگه باشه. مرسی.